این ناهار ایرانی محبوب دل کودک و بزرگساله. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. داخل یه تابه کمی روغن بریزید. 1 عدد پیاز خرد شده رو تفت بدید تا طلایی بشه. 2 حبه سیر رنده شده اضافه و مخلوط کنید. یک عدد سینه مرغ نواری برش زده شده رو اضافه و تفت بدید. نصف قاشق چایخوری نمک، فلفل سیاه، زردچوبه و پاپریکا اضافه و ترکیب کنید. دو قاشق غذاخوری رو به گوجه فرنگی بریزید و تفت بدید تا رنگش باز و خامیش گرفته بشه. 1 پیمانه شوید تازه خرد شده، 1 پیمانه لوبیا چیتی یا لوبیا قرمز یا لوبیا چشم بلبلی پخته شده بریزید و 5 دقیقه تفت بدید. بعد شعله رو خاموش کنید و کنار بذارید. برنجتون رو آبکش کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. کف یه قابلمه کمی روغن بریزید. برای ته‌دیگ نون بذارید. 1 لایه برنج، 1 لایه مواد گوشتی، دوباره برنج، مواد گوشتی، لایه آخر برنج. عصاره زعفران بریزید. درش رو ببندید و 40 دقیقه دم بذارید. پلو رو مخلوط کنید. داخل ظرف مورد نظرتون سرو کنید. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.